سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه، روزتون خوش. به کانال ماندالا بافی خوش اومدید. ممنون از این که ما رو حمایت میکنید. امیدوارم که آموزش ها مورد پسندتون قرار گرفته باشه. من به طور منظم آموزش ها رو میذارم و البته یه تقاضایی از شما دارم که آموزش هایی رو که تموم شده رو شما شروع بکنید برای باف، که درگیر ادامه آموزش های جدید نباشید و من به طور مرتب و پی در پی فیلم های جدید رو میذارم و سعی میکنم که منظم باشم. امروز آموزش ماندالا حالی بزرگ رو میخوام خدمتتون بگم. ماندالا حالی کوچک رو آموزش دادم به طور کامل. ماندالا حالی بزرگ رو ترجیح دادم که بلافاصله آموزشش رو بذارم، به جهت اینکه خیلی شبیه ماندالا حالی کوچک هستش، فقط چند رجش متفاوته که من فکر کردم که شاید بهتر باشه این دوتا ماندالا رو پشت هم آموزش بدم. ماندالا حالی بزرگ 3 رجش کاملا مشابه ماندالا حالی کوچک هستش، به خاطر همین من اون 3 رج رو دیگه آموزش نمیدم. از رج 3 به بعد، یعنی الان انتهای رج 3 هستش و من قرار بست انتهای رج رو بزنم و رج 4 ماندالا حالی بزرگ رو خدمتون آموزش بدم. شروع کارمون به این صورت هستش که ببینید تا رج 3 ماندالا حالی کوچک ما با پایه های ذرتی رو بافتیم و بست انتهای رج رو زدیم. حالا بست رو من یک بار دیگه بزنم. ببینید آخرین زنجیره رو میزنم. میتونیم روی ذرتی ابتدا یه بست بزنم و بعد برم توی، البته خب میتونم همینجا باشه ولی میتونم برم توی فضای زنجیره‌ای یه زنجیره بزنم. خب ببینید شروع رج 4 به این صورته که ما نخ رو به اندازه پایه دوبل بالا میاریم، دستمون رو محکم روی نخ میگیریم، 2 دور قلاب رو میپیچونم. ببینید 2 بار نخ دور قلاب رفت و داخل همین فضای زنجیره‌ای که هستیم میکنم، یه نخ میگیرم میارم بالا، یه دونه بافت انجام میدم. این 2 دور رو باید حفظ بکنیم، یعنی با دستمون نذاریم تکون بخوره و بعد یه نخ دیگه میگیرم میرم تو فضای زنجیره‌ای بعدی، یه پایه بلند نیمه میبافم، مجدد این دوتا رو با هم کور میکنم، مجدد یه دور اینو کور میکنم و قسمت آخرش رو کور میکنم. بعد یه زنجیره میزنم تو این فضایی که اولی که کور کردم پایه دوبل رو 2 تا نخ داریم، درسته؟ قلاب رو یه نخ اول، ببینید زنجیر که زدم یه نخ دور قلاب میگیرم تو این فضایی که، اجازه بدین من دوربین رو تنظیم کنم، تو این فضا قلاب رو وارد 2 تا نخ میکنم و یه نخ میگیرم، یه پایه بلند همینجا میبافم. ببینید یه پایه خاصی اینجا درست میشه. حالا بعضی از دوستان حالا اسم براش میذارم ولی حالا ما میگیم پایه مخصوص. این پایه الان اینجا بافته شد. این رج 4مون هستش. مجدد نخ میگیرم دور قلاب 2 تا، چون دوباره باید با پایه دوبل شروع کنیم. اولش هم با پایه دوبل شروع کردیم. داخل همین 3 زنجیره‌ای که آخرین بافت رو انجام دادم وارد میشم، یه مرحله از پایه دوبل رو کور میکنم و 3 تا نخ رو حفظ میکنم. یه نخ میگیرم دور قلاب، میرم توی فضای زنجیره‌ای بعدی، یک بار دیگه پایه مخصوص رو میبافم. الان همون رج 4 ماندالا حالی بزرگ هستش. 2 تا نخ دور قلاب میندازم برای پایه دوبل. از همون فضای زنجیره‌ای که آخرین بافت رو انجام دادیم یه مرحله از پایه دوبل رو میبافم، 3 تا نخ دور قلاب میمونه،
یه نخ دیگه میگیرم، میرم توی فضای زنجیره‌ای بعدی، یه پایه بلند نیمه میبافم. الان میام دوتا کور میکنم، یعنی این یه مرحله، 2 و 3 مرحله. درسته؟ بعد یک زنجیره میزنم. از قسمت اولی که پایه دوبل رو کور کرده بودم یه پایه بلند میبافم. ببینید پایه هامون به چه شکلی میشه، فرم ضربدری پیدا میکنه. تا انتهای رج 4 ما همین پایه رو باید ادامه بدیم. پس برای پایه بعدی از اینجا باید شروع کنم، یعنی آخرین بافتمون تو هر زنجیره‌ای هست، من پایه دوبل رو از اونجا باید شروع به بافت کنم. پس من تو هر فضای زنجیره‌ای 2 بار باید بافت داشته باشم. ببینید الان اگه این فضا رو در نظر بگیریم، این پایه بلند نیمه است، این پایه دوبله، دوباره این پایه بلند نیمه است، یه پایه دوبل اینجاش باید ببافیم. پس این مسئله رو رعایت بکنید که اشتباهی نشه تا انتهای رج 4. خوب، داریم همچنان ماندالا حالی بزرگ رو میبافیم. الان انتهای رج 4 هستیم. بست انتهای رج رو میزنم و یک زنجیره میزنم. شروع رج 5 هم بافتش مثل همین رج 4 انجام میشه. ببینید من نخ رو به اندازه یه پایه دوبل میکشم بالا، دستم رو نگه میدارم، 1 دور قلاب رو دور نخ میپیچونم و دومین. درسته؟ و قلاب رو وارد همین پایه، ببینید گندمی که نزدیک بستم هست میذارم. یه نخ میارم بالا ازش، یه نخ میگیرم از داخل همین رد میکنم، بعد یه نخ دیگه میگیرم از گندمی این پایه رد میکنم، یه پایه بلند نیمه میبافم و حالا دوتا این نخا رو کور میکنم. ببینید این از این رد میکنم، قلاب رو یه دور میپیچونم دور این نخ، دوباره رد میکنم و آخرین به اصطلاح کور کردن پایه دوبل رو انجام میدم. حالا اینجا 3 زنجیره میزنم. از قسمتی که اول این به اصطلاح اولین مرحله‌ای که پایه دوبل و پایه بلند نیمه رو با هم کور میکنیم، این 2 نخش رو میگیرم و یک پایه بلند میبافم. ببینید بازم به همون شکل میشه، با تفاوت این که اینجا 3 زنجیره میزنیم، ما تو رج قبل 1 زنجیره زدیم. مجدد 2 نخ دور قلاب میندازم. ببینید اون حالتی که من قلاب رو میپیچونم دور نخ به خاطر اینکه اولین پایه دوبل هستش، به خاطر اینکه اون فرمش درست بشه اون کارو میکنیم. ولی تو حالتهای بعدی، توی پایه دوبلای بعدی که مثل بافت معمولمون 2 نخ دور قلاب میندازم، وارد این گندمی پایه میکنم، یه نخ میگیرم، یه مرحله از پایه دوبل کور میکنم، 3 حلقه دور قلابم میمونه، یه بار دیگه نخ میگیرم، میرم روی گندمی پایه همون پایه بعدیش از همون سری پایه، بعد یه پایه نیمه میبافم و بعد 2 اینا رو کور میکنم. بعد 3 زنجیره میزنم و یه پایه بلند از این 2 نخی که اینجا وجود داره میگیرم و میبافم. ببینید بافتمونو بازم همون فرم ضربدری ایجاد میشه. رج 5 ماندالا حالی بزرگ رو هم ببافید. برای بست انتهای رج برمیگردیم. به انتهای رج 5 ماندالا حالی بزرگ رسیدیم. من آخرین پایه رو نگه داشتم یه توضیح بدم. گفتم شاید بعد متوجه شده باشن عزیزان. ببینید این پایه مخصوص رج قبلمون بود، درسته؟ من روی این گندمی، یعنی بالای این پایه دوبلم رو میبافم، بعد روی این یعنی این پایه
تکی که بود رو این پایه بلند نیممو میبافم. آخریشو من ببافم، 2 تا نخ دور قلاب میندازم بالای این پایه گندمیش. پایه دوبلمو به صورت یه مرحله کور میکنم، نخ میگیرم و بالای گندمی این پایه کناریش یه پایه نیمه میبافم. بعد اینو به صورت 2 تا کور میکنم. 3 تا زنجیره میزنم روی قسمت محل کور کردن 2 تا پایه، یه دونه پایه بلند کامل میبافم. رسیدیم به انتهای رج 5. بست میزنم به گندمی ابتدای رج. با یه بست وارد فضای 3 زنجیره میشم. همینجا 1 زنجیره میزنم. برای رج 6 ما ببینید بازم الان توی این مرحله این پایه های مخصوصمونه. نگاه کنید. ما داخل این فضاهای 3 زنجیره 2 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 پایه کوتاه و 2. این قسمت فضای بین 2 تا پایه ها 1 دونه پایه کوتاه میبافیم. پس تا کل رج 6 همین حالت. داخل فضاهای 3 زنجیره 2 تا پایه کوتاه، بین 2 تا پایه ها 1 پایه کوتاه. داخل فضای 3 زنجیره 2 تا پایه کوتاه و بین پایه ها 1 پایه کوتاه. فقط پایه کوتاه باید ببافیم تا انتهای رج. ببافید. برای انتهای رج 6 برمیگردیم. به انتهای رج 6 رسیدیم. ماندال حالی بزرگ رو داریم میبافیم و بست میزنیم به گندمی ابتدای رج. همینجا 1 زنجیره میزنم. من یه مقداری این پایه کوتاهمو شلتر بافتم که ماندالا خیلی جمع نشه. شما میتونید همین کارو بکنید و این مسئله رو در نظر بگیرید که هر وقت که یه رج میبافید یه مقداری ماندالاتون رو بکشید که این نخها سر جای خودش قرار بگیره، یعنی به این صورت. بعد این فرم خودش رو پیدا میکنه. توی رج 7 ما باید پایه معکوس، پایه کوتاه معکوس ببافیم یا همون پایه خرچنگی. ببینید من نخ دور قلاب نمیندازم چون پایه کوتاست. برمیگردم رو این پایه قبل، یعنی نخ رو وارد گندمی قبلی میکنم، یه نخ میگیرم میارم بیرون و میبافم. حالا میرم روی گندمی پایه. ببینید الان روی این گندمی میخوام بافت انجام بدم. ببینید قلاب رو وارد این گندمی میکنم، یه نخ میگیرم میارم بالا و پایه کوتاه رو میبافم. دوباره قلاب رو شاید بهتر باشه من اینجوری نشون بدم. قلاب رو وارد این گندمی میکنم، یه نخ میگیرم میارم بالا و میبافم. قلاب رو وارد گندمی قبلی میکنم، یه نخ میگیرم و میبافم. یه مقدار من نامنظم شد چون فرم قرار گرفتن کانوا تو دستم بد بود، ولی برای اینکه شما ببینید این کار دارم میکنم. ببینید قلاب رو وارد پای گندمی قبلی میکنم، یه نخ میگیرم میارم بالا و پای کوتاه رو میبافم. به همین ترتیب پایه خرچنگی رو میبافیم تا برسیم، یعنی به اصطلاح چرخش معکوس داریم، میرسیم به ابتدای رج و بست ابتدای رج رو میزنیم. رج 7 رو تا انتها بافتیم. به انتهای رج 7 که رسیدیم ببینید آخرین پای کوتاه من پای خرچنگی نمی بافم. قلاب رو از پشت وارد میکنم، حلقه رو به پشت میبرم. همینجا یه زنجیره میزنم، یعنی بستمون به این شکل. خب ببینید برای رج 8 ما باید روی پای کوتاهایی که توی این فضا هست، اگه یادتون باشه ما 2 تا پای کوتاه داخل فضا میزدیم، یه دونه ما بینشون. ما روی پای کوتاهایی که این داخل هست باید از پشت پای بلند ببافیم. پس این میشه اولین پای بلندمون با 3 تا زنجیره. 3 تا زنجیرم حد فاصلش هست.
روی پای کوتاه بعدی که میشه این یکی، نگاه کنید اگه اینجا واضح باشه، میشه این پای کوتاه، یه دونه پای بلند برجسته از پشت میزنیم. پس ببینید ما روی 2 تا پای کوتاهی که تو این فضا هست پای بلند برجسته از پشت میزنیم. این پای کوتاه ما بین رو رها میکنیم، دوباره میریم سراغ 2 تا پای کوتاهی که داخل اون فضا بود، برجسته، پای بلند برجسته از پشت. 3 تا زنجیره میزنم روی پای کوتاه بعدی همون فضام، یه پای بلند برجسته از پشت میافتم. این پای کوتاه رها میشه، هیچ زنجیره‌ای نمیزنم، دوباره میرم توی فضای جدید 2 تا پای کوتاهاشو به ترتیب یه پای بلند برجسته از پشت میزنم. ببینید الان 3 تا زنجیره زدم، دوباره پای کوتاه همون فضا رو میگیرم و روش پای بلند برجسته از پشت میزنم. مجدد پس بین 2 تا فضا من هیچ زنجیره‌ای نمیزنم بین پای بلندام. 2 تا پای بلندای داخل همون فضا رو بینشون زنجیره میزنم. پس این اولین پای کوتاه از این فضا، پای بلند میبافم، 3 تا زنجیره میزنم، میرم دور پای کوتاه همون فضا، پای بلند برجسته از رو میبافم. ببینید به این شکل باید باشه. تعداد پایه هایی که توی این رج هست 72 تا باید باشه. اینو در نظر داشته باشید که کم یا زیاد نبافته باشید. ببافید تا انتهای رج 8. خب رج 9 رو شروع کنیم. ببینید بسته انتهای رج رو به زنجیره 3 از ابتدای رج میزنم. این قسمت میشه. همینجا یک زنجیره میزنم. شروع رج 9 به این صورته که ما دور این پایه و این پایه باید پایه بلندای نیمه ببافیم و با هم ادغام کنیم. پس نقطه رو قلاب میگیرم، پایه آخری که بافتم دورش یه پای بلند نیمه میزنم، پای بلند ابتدای رج رو هم دورش یه پایه بلند نیمه میزنم، با هم ادغام میکنم. یک زنجیره میزنم، میرسم به فضای 3 زنجیره. داخل این فضا باید 5 تا پایه بلند ببافم. دو، 3، 4 و 5. یک زنجیره میزنم، دوباره ادغام دور این 2 تا پایه، یه پای بلند نیمه روی اولی و یه پای بلند نیمه روی دومی میبافیم و هم ادغام میکنیم. یک زنجیره. مجدد توی فضای 3 زنجیره 5 تا پایه بلند میبافم. به همین ترتیب همین الگو رو ادامه بدیم تا انتهای رج 9. بر بسته انتهای رج برمیگردم. دوستای عزیزم به انتهای رج 9 رسیدیم. بست میزنم به گندمی ابتدای رج. همینجا یه زنجیره میزنم. برای شروع رج 10 ما باید دور این پایه ادغاممون پایه ذرتی ببافیم با 5 تا پایه دوبل برجسته از رو. پس من قلاب رو وارد در واقع دور پایه ادغام رو میگیرم و ذرتی میبافم. چون من نخم کلفته 4 تا پای دوبل میبافم و تبدیلش میکنم به ذرتی، ولی شما عزیزان اگه نخ نازکتر دارید 5 تا ببافید که خب جلوه ذرتیتون قشنگتر میشه. خب پس پای دوبلامو بافتم، از گندمی اول ذرتیم رو جمع میکنم.
3 تا زنجیره میزنم. روی این پای بلندامون اولین پای بلند رو یه پای بلند برجسته نیمه میبافم، دومی رو هم همینطور. بعد این 3 تا نخ رو با هم ادغام میکنم. پایه سوم رو به طور تک پای بلند برجسته از رو میبافم. پایه های 4م و 5م رو هم 2 تا پایه نیمه میبافم و با هم دیگه یکی میکنم. 3 تا زنجیره میزنم. مجدد میرسم به پای دوبلی که باید روی ادغام ببافم. 5 تا پای دوبل یا 4 تا، بسته به انتخاب خودتون، پای دوبل میبافیم و تبدیلش میکنیم به ذرتی. سومین پای دوبل، چون من با 4 تا پای دوبل ذرتی درست کردم، پس اینجا 4 تا پای دوبل میبافم. ذرتیمون رو تشکیل میدیم، 3 تا زنجیره میزنیم و مجدد پایه اول رو پای بلند نیمه میبافم. پایه دوم رو هم پای بلند نیمه میبافم. 3 تا نخ رو یکی میکنم. پایه سوم رو به طور تک پای بلند برجسته از رو میبافم. پایه 4م پای بلند برجسته از رو نیمه. پایه 5م هم پای بلند برجسته از رو نیمه و با هم ادغام میکنم. 3 تا زنجیره میزنم. ببینید بافتمون به این شکل میشه. رج 10 رو هم ببافید تا انتهای رج. برای بست انتهای رج برمیگردیم. ادامه مانداله حالی بزرگ رو داریم میبافیم. انتهای رج 10 هستیم. بست انتهای رج رو ببینید به اولین پای دوبل، یعنی به قسمت گندمی اولین پای دوبل یه بست میزنم. همینجا یک زنجیره میزنم. ذرتی رو میبرم کنار. توی فضای 3 زنجیرهش یه پای کوتاه میبافم. همینجا شروع رج 11 3 تا زنجیره میزنم. ببینید ما اینجا پایه هایی که داشتیم، یه پایه ادغام بود، یه پایه تک و یه پایه ادغام. دور تک تک اینها باید پایه بلند نیمه ببافم و با همدیگه ادغامشون بکنم. این دومین پایه بلند نیمه، اینم روی ادغام آخر یه پایه بلند نیمه میبافم. 4 تا نخ رو با هم کور میکنم. دوباره 3 تا زنجیره دیگه میزنم. تو این فضای 3 زنجیره قبل از ذرتی یه پای کوتاه، تو فضای 3 زنجیره بعد از ذرتی یک پای کوتاه و مجدد 3 تا زنجیره میزنم و این پایه ها رو ادغام میکنم. پس 3 تا پای بلند نیمه میبافم و این 3 تا رو با همدیگه، نخاش رو با همدیگه یکی میکنم. 3 تا زنجیره میزنم. مجدد 2 طرف ذرتی پای کوتاه، هر طرف یه دونه پای کوتاه و دوباره 3 تا زنجیره. پس ببینید رج 11 مون به این شکل میشه. به این شکل میشه. ببافید تا انتهای رج 11. برای بستش برمیگردیم. به انتهای رج رسیدیم. بست انتهای رج رو به گندمی پای کوتاه ابتدای رج میزنیم و یک زنجیره میزنیم. برای شروع رج جدید ما باید پایه ادغام اینجا ببافیم. دور پای کوتاه، پایه ادغام و پایه کوتاه. دور پای کوتاه هامون پای سوبل نیمه میبافیم. دور این ادغامی پای دوبل نیمه میبافیم و با هم یکی میکنیم. ببینید یا من باید اینجا 5 تا زنجیره بزنم به عنوان پای سوبل اول و بعد 2 تا نخ دور قلاب بگیرم، پای ادغام رو بگیرم و 3 بار نخ دور قلاب
و پایه کوتاه رو، پایه کوتاه این سمت ذرتی رو بگیرم و این نخ‌ها رو با هم دیگه ادغام بکنم که البته تو این حالت این پای سوبل رو من کامل بافته بودم، یعنی پای سوبل نیمه نبود. روش قبلی، یه روشی هم قبلا بهتون آموزش داده بودم که ما نخ رو، قلاب رو دور نخ میپیچیم، اون یه مقدار برای پای سوبل اول سخته، اشکالی نداره. این قسمت با همین روش پای سوبل اول رو ببافیم. بعد میایم 9 تا زنجیره میزنیم، 4 5 6 7 8 9 و مجدد 3 بار قلاب رو دور نخ میپیچیم، میریم روی پای کوتاه سمت دیگه یه ذرتی. ببینید دور ذرتی ما یه بار این سمتش پای کوتاه زده بودیم، یه بار سمت دیگهش، پس اون پای کوتاه سمت دیگه ذرتی رو میگیرم، پای سوبل نیمه میبافم، یعنی 2 تا نخ آخر رو نگه میدارم، دوباره 2 تا نخ دور قلاب میندازم، ادغام رو میگیرم، پایه دوبل نیمه و مجدد 3 بار نخ دور قلاب، پای کوتاه سمت راست ذرتی رو میگیرم و یه پای سوبل نیمه میبافم، 4 تا نخ رو با هم دیگه یکی میکنم، مجدد 9 تا زنجیره میزنم، 4 5 6 7 8 9 ادغام بعدی پای کوتاه، این ادغامی و پای کوتاه. پس به این صورت ما باید تو این رج پایه های ادغامی داریم و حد فاصلشون هم 9 تا زنجیره. ببافید تا انتهای رج. بر بحث انتهای رج برگردیم. خوب عزیزان، 9 تا زنجیره آخر رو زدم و بست میزنم به قسمت ادغامی ابتدای رج، همینجا 1 زنجیره. خب ببینید اینجا ماندل حالی رو که حالی بزرگ این شد 12 رج. بعد از این ببینید این قسمت 9 زنجیره ها دقیقاً همین قسمتیه که توی ماندل حالی کوچیک آموزش داده بودم، یعنی بعد از این رج 12 تو ماندل حالی بزرگ شما این قسمت رو بر اساس ماندل حالی کوچیک میبافید و ادامه میدید که این میشه از رج 8 به بعد که اینجا پای کوتاه روی این زنجیره ها ما میبافیم و ادامه رو میتونیم همین حالت رو تو این قسمتش بافته میشه و ماندل حالی بزرگ به نسبت ماندل حالی کوچیک ببینید این مقدار نقشش متفاوت هستش، نقشه وسطش فرق داره، این از اینجا تا اینجاست ولی این قسمت هستش کلا یه نقشه متفاوتی داره. پس ما دیگه آموزش ماندل حالی بزرگ رو تا انتها نمیدیم. برای ادامه بافت شما مراجعه کنید به بافت به لینک ماندل حالی کوچک و از رج 8 به بعدش رو ببافید که روی این زنجیره ها ما باید پای کوتاه ببافیم. خیلی ممنون از این که با من همراه هستید، ماندل بافی رو حمایت میکنید. امیدوارم که ببافید، دچار مشکل نشید. باز هم اگه مسئله‌ای بود و سوالی داشتید حتما مطرح بکنید، خوشحال میشم که جواب بدم. امیدوارم که ببافید و لذت زیبایی ماندله هاتون رو ببرید. روزتون خوش. شما رو به خدا میسپارم.